سلام، سمیرا جنت دوست هستم از پانیز. قراره که امروز با زینب یه دسر خیلی خوب درست کنیم با هم دیگه. بچه‌ها دسرمون قراره هم توش کیوی داشته باشه هم عنبه. ببینید دو تا رنگی که من خیلی دوستشون دارم. هم کیوی خیلی خوش رنگ، دسر خوبی بهمون میده و خیلی خوشمزه است، هم عنبه. به جای عنبه از هلو هم میتونین استفاده کنین، البته کامپوت هلو. اولین کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که میایم شکلاتمون رو میذاریم روی بخار آب. از شکلات سفیدم داریم استفاده میکنیم، یا داخل مایکروویو و دکمه مایکروویو رو میزنیم به مدت اول 1 دقیقه، بعد میایم بیرون یا همش میزنیم. اگر ذوب نشد 30 ثانیه دیگه هم میذاریم. مرسی. خب بعد من تو این فاصله بچه‌ها خامه رو میریزم داخل یه ظرف. خامه شیرین شده است. خامه رو حتما اگر دوست داشتین خوب فرم بگیره به موقع از فریزر بیاریم بیرون، چون خامه شیرین شده همیشه باید تو فریزر باشه. به موقع از فریزر بیاریم بیرون، بذارین یخش کاملا آب شه، به خاطر اینکه اگه یخ خامه ذوب نشه به طور کامل، اتفاقی که میفته فرم کاذب میگیره. بعد به هم محض اینکه همزن از داخلش آوردیم بیرون، شروع میکنیم پرای یخ تازه ذوب شدن و خامتون دوباره شل میشه. پس اول بذارین یخش کاملا باز شه، مثل این خامه که ببینین کاملا از حالت انجماد در اومده. بعد میزنیم با درجه بالای همزن برقی تا خاممون فرم بگیره. احیانا اگر خامه دیدین که کامل یخش باز نشده و خواستین عجله داشتین سریع بزنین، اول با درجه پایین همزن خامه رو بزنین، کاملا یخش رو ذوب کنین. یعنی بعد که یخش دیدین ذوب شد و همزن کاملا داخل خامه، یعنی شروع میکنه خامه به شل شدن، خامتون شل شد و همزن راحت تو شرخید، میتونین درجه همزن رو ببرین بالا تا فرم بگیره. خب این از خاممون که ریختم داخل ظرف. بعد همزن برقی هم کنار دستمون باشه. تو این فاصله بچه‌ها پودر ژلاتینو میریزم داخل آب سرد به تدریج. میذارم ذرات ژلاتینم داخل آب سرد حل بشه، یعنی حل که نه، خیس بشه در واقع. بعد از اینکه ذرات ژلاتین کاملا توی آب خیس شد، اینم میذارم روی بخار آب یا داخل مایکروویو. 30 ثانیه توی مایکروویو بمونه کافیه. خب اینم از ژلاتین که کاملا خیس شد. خب زینب جان شکلاتو بده من بی زحمت، اینو بذار داخل مایکروویو. به من شکلاتو یه نگاهی بهش بندازم. خب مرسی. بچه‌ها شکلات رو حواستون باشه وقتی توی مایکروویو میذارین یک بار به هیچ عنوان 2 دقیقه 3 دقیقه بهش زمان ندین، به تدریج زمان بدین. وقتی حدوداً 2/3 شکلاتتون که ذوب شد بیاریم بیرون، بذارین این 1/3 باقی مانده داخل خود شکلاتتون با دمای خودش ذوب شه. به خاطر اینکه شکلات داخل مایکروویو اگر دستتون در بره و زمان نگر ندارین، شکلاتتون میسوزه. سوختن شکلات داخل مایکروویو به این شکله که شکلات یه دفعه شروع میکنه بعد ذوب شدن دوباره به صفر شدن. خب این شکلات ما یه 30 ثانیه دیگه میخواد زینب، قطعا اینو باید دوباره بذاریم داخل مایکروویو. ژلاتینمون حل شد، بیارش اینجا. بچه‌ها زینب 17 سالشه و هم داره دوره قنادی تو پانیز میگذرونه، هم دوره آشپزیاش تموم شده، الان میخواد دوره قنادیش رو شروع کنه. هدفش اینه که یه سرآشپز بشه، یه شف بشه. نه خب بچه‌ها ببینین حواسش بهش بود. اگر اینم بیشتر بمونه ژلاتینش ته‌نشین میشه و خیلی از ژلاتین شما در واقع میچسبه به کف و دیواره ظرفتون و حروم میشه. خب شکلاتمون هم قطعا کافیشه.
الان من کاری که میخوام انجام بدم اینه که میخوام پوره های میوه‌مو، هم کیوی رو پوستش رو گرفتیم با گوشت برقی، زینب زحمت کشیده پورش کرده، هم کمپوت عنبر و آبش رو گرفته و پورش کرده. پوره های میوه‌مون رو بچه‌ها میخوام بذارم روی حرارت داغ شه. اینی که کمپوته یا خود عنبه هم حتی اگر بود عنبه تازه مهم نیست، ولی بچه‌ها کیوی که کمپوتشو نداریم، کیوی تازه خیلی آنزیمش بالاست. حتما باید 2-3 دقیقه بجوشه تا آنزیمش از بین بره، تا ژلاتین داخلش بتونه عمل کنه. میوه هایی که آنزیم بالا دارن قطعا ژله داخلش بره نمیذاره این آنزیم بالاشون ژله ببنده. مثل آناناس خام، کمپوت آناناس چون پخته شده آناناس این آنزیم از بین رفته. مثل نارنگی آنزیم بالا داره و مثل کیوی که آنزیمش خیلی بالاست، یعنی یک جوری ژله رو این میخوره، کیوی نمیذاره ژله بسته بشه. پس اینا رو میذاریم روی حرارت یا داخل میکروویو تا کاملا داغ بشه. حتی کیویه بهتره که یه 2-3 دقیقه بجوشه. زینب جون اینا رو بی زحمت بذار روی حرارت تا بجوشن تا بقیه کاراشو انجام بدیم. ژلاتینمون کنار دستمونه، شکلاتمون هم بچه‌ها ببینین به موقع کاملا از روی بخار برداشته شده، هنوز یه مقدار از شکلات داخلش ذوب نشده و حرارت خود شکلات های ذوب شده این کاملا ذوب میشه و آماده است. خب اینم از این. زینب جان بی زحمت خاممون رو بزن تا فرم بگیره. خامه قنادی رو میزنیم تا فرم بگیره به طور کامل. خامه که فرم گرفت آماده است که بقیه مواد بهش اضافه شه. خب بچه‌ها کیوی که جوشید چقدرم داغ ظرفش، عنبه‌مون هم داغ شد. الان کاری که میخوام بکنم اینه که ژلاتین حل شده رو با شکلات سفید مخلوط میکنیم. حتما هم دقت کنین که شکلاتتون شکلات خوشمزه‌ای باشه. بعد اینم اضافه میکنیم به خامه زده شدمون. شکلات هنوز بچه‌ها نیم گرم بود، نذاشتم کامل سرد شه که ژلاتین داخلش حل شه. بعد با همزن برقی اینا رو میزنیم تا یک دست شد. خب بعد یک دست که شد میایم سریع موادمون رو 2 قسمت میکنیم. میتونیم حتی وزنش کنیم، 2 قسمت کنیم، یعنی وزن کنیم بعد 2 قسمتش کنیم. یک قسمت رو شما بی زحمت با این عنبه مخلوط کن، یه قسمتش هم من با کیوی مخلوطش میکنم. خب این مخلوط کردن هم میتونه با همزن برقی باشه، هم میتونه با یه مفتول باشه. کیوی رو حتی از صافی رد نکردیم که این دونه های خوشگل سیاه کیوی هم تو مواد باشه. میخوای یه همزن بری توش که کاملا یک دستش کنه. چون من وسیله‌ای که استفاده میکردم راحت‌تر و سریع‌تر بود. عالی، مرسی. خب ببینین هم کیوی رو داریم هم عنبه رو داریم، جفتش هم فوق‌العاده خوش رنگه. من از یه قالب سیلیکونی بچه‌ها استفاده میکنم. قالب رو از اول گذاشتم داخل یه سینی که موقع بلند کردن تکون نخوره. بعد انتخاب کنیم که کدوم لایه زیریمون باشه. هم سبزه خیلی خوشگله، مخصوصا با خاطر این دونه هاش. سبزه رو بزنیم زیر باشه، نه خیلی خوشگله این دونه هاش. میتونیم زینب یه کاری بکنیم، نصف هم انجام بدیم بچه‌ها. تا نصف قالب دسر کیوی رو میریزیم.
میذاریم این ببنده داخل فریزر. بعد میایم بعد از اینکه بس دسر عنبر رو اضافه میکنیم. منظورم از نصف نصف که ببینیم کدوم نتیجه بهتره اینه که زینب میتونیم بقیه رو عنبر رو بریزیم بذاریم ببنده، بعد روی اینو بیاریم با عنبر پر کنیم، روی اونی هم که اول عنبر ریختیم با کیوی پر کنیم. اینجوری بهتر نیست؟ عنبر هم که خودش انقدر لذیذه که تو هر چی بره خوشمزه‌ش میکنه. ببینیم ما دقیقاً نصف قالبامون رو همون کیویه رو ریختیم اول زیر دسر، بعد خب نصف بقیه‌اش هم گذاشتم برای عنبرمون. حالا اینو یه ضربه اینجوری میذاریم بچه‌ها اینو داخل فریزر، چون هر دسری شما تو قالب سیلیکونی درست کنین از قالب در نمیاد مگر اینکه منجمد شه. بعد از اینکه منجمد شد میتونین این قالب یخ ازش جدا کنین، یا اینکه میتونین داخل ظرف یک بار مصرف، داخل ظرف فلزی. ببین من تو اینا هم خوشگل میشد اگر میریختیم، نه تو همینا هم میتونستیم بریزیم. حالا ما امروز با زینب تصمیم گرفتیم تو قالب سیلیکونی بریم، چون دیوارش هم بلند بود، دو طبقه دسرمون خوشاب و رنگم دیده میشد. اینو میذاریم توی فریزر تا از فریزر منجمد شه بیاد بیرون، لایه های رویشو بریزیم و ببینیم نتیجه کارمون چی میشه. خب لایه زیری دسرمون بسته شد و کاملا که مطمئن شدیم، ببینیم من روی عنبه ها قراره که بقیه کیوی رو اضافه کنم و روی کیویا بقیه عنبر رو. تصمیم گرفتیم من و زینب که هر دو رنگ رو درست کنیم ببینیم نتیجه کار کدوم بهتره. زینب چون اینم شما انجام بده بی زحمت. بچه ها میدونید ژل چقدر خاصیت داره دیگه. اینو میتونیم توی یه قالب دیگه بریزیم. این الان هر کی از سهمش مون میتونه وایس بخوره سهم خودشو. نیازی نداره ژل بسته شه تا بشه حتما خوردش. بچه ها میتونین به عنوان یه ماده پرخاصیت، خب کیوی که خاصیت‌های خودشو داره، ژلاتین خاصیت‌های خودشو داره. همین الان من چون نمیتونم تحمل کنم تا صبر کنم این بسته شه، فوق العاده خوشمزه است. فقط فکر میکنم سهم تو بیشتر خوبه. اوکی اونم تو بخور نظرتو بده زینب. خب این میره توی فریزر بچه ها تا کاملا بسته بشه. تا وقتی توی فریزره میتونین ازش تو فریزر حتی یه 3-4 روز بمونه. زینب خوب بود؟ خیلی خوشمزه است بچه ها. درست کنین و به همراه عزیزانتون نوش جون کنین. میذاریم داخل فریزر، بعد میاریمش بیرون ببینیم که چجوری قراره تزیین بشه. مرسی زینب. دسر کیویمون هم آماده شد، خیلی راحت، هنوز منجمده، از قالبش میتونین جدا کنین، توی ظرفی که میخواین سرو کنین بچینین بذارین داخل یخچال. من همه رو جدا نمی کنم چون میخوام بقیه رو دوباره بذارم توی فریزر. میتونین از قالبش جدا کنین که قالبش آزاد شه برای دسرهای دیگه‌تون. خود دسرها رو بچینین توی ظرف دردار که از فریزرتون از مواد غذایی دیگه‌تون بو نگیره، مزه نگیره، طعم نگیره و بذارین توی فریزر. من با توت فرنگی تزیین کردم. ما اجباری نداریم که هر دسری رو با میوه خود همون تزیینش کنیم. میتونین با توت فرنگی، آلبالو، شاه توت تزیین کنین و به همراه کسی که خیلی خیلی دوستشون دارین نوش جون کنین. مرسی.